بهترین کاپکیک در 5 دقیقه بدون فرو همزن. فکر می‌کنی بدون فرو همزن هم میشه یک کاپکیک اینقدر نرم و پنبه‌ای درست کرد؟ امروز میخوایم یک کاپکیک درست کنیم که خیلی راحت و خوشمزه است. حدود 25 دونه به ما میده. فقط 5 دقیقه زمان لازم داره که آماده بشه. نه فرم میخواد نه همزن. ولی چند تا نکته مهم داره که باعث میشه بافتش اینقدر نرم و پنبه‌ای بشه. طعمش هم فوق‌العاده بی‌نظیره که توی دهن آب میشه. هر کی امتحانش کنه این دستورشو ازت میخواد. پس تا انتهای ویدیو با من همراه باش، نکاتشو از دست ندید. بریم با هم دیگه درستش کنیم. موادش ساده است و احتمالاً همین الان توی خونه داری. 2 عدد تخم مرغ سرد یخچالی رو توی ظرف میشکنیم. حتما باید تخم مرغ‌ها سرد باشه. بعد همراه با وانیل و شکر خوب هم میزنیم. این کاپکیک در واقع همزن برقی نمیخواد. اگه هم داشتید برای اینکه سریعتر انجام بدید میتونید با همزن برقی خوب هم بزنید تا کرم رنگ و رنگش روشن بشه و دونای شکر کاملا حل بشه. مایه تخم مرغیمون که کاملا روشن شد و دونای شکر حل شد، حالا روغن رو اضافه میکنیم. روغن رو همراه با کره آب شده که باید حتما خنک باشه، کره نباید داغ باشه اضافه میکنیم. مقدار مواد رو توی دیسکریپشن براتون نوشتم. در حد اینکه کاملا مخلوط بشه و یک دست بشه کافیه، زیاد هم نزنید. بعد ماست و شیر رو اضافه میکنیم که بهتر ماستتون به نسبت یه مقدار چکیده تر باشه، ماست آبکی نباشه. و بعد شیر رو هم اضافه میکنم و در حد اینکه با هم ترکیب بشن کافیه، زیاد هم نزنید. حدود 30 ثانیه هم زدن کافیه. حالا نوبت اضافه کردن آرده که از قبل یه بار علک کردیم و توی این مرحله هم حدود 3 بار روی موادمون علک میکنیم. حتما دوستان علک کنید تا گلوله های آرد توی خمیر نمونن. و بعد نمک و بیکینگ پودر رو اضافه میکنیم. من از نمک میره استفاده کردم. اگر نداشتید میتونید از نمک معمولی هم استفاده کنید. موادمون رو کاملا یک دست میکنیم که خوب مخلوط بشن. نکته مهمی که اینجا داره اینه که حتما دوستان نباید زیاد هم بزنید. اگه زیاد هم بزنید بافت مایعتون سفت میشه، گلوتون آرد آزاد میشه و باعث میشه که در آخر بافتش پاستیلی و لاستیکی بشه. پس در حد همین که کاملا آرد مخلوط بشه و یک دست بشه کافی. حالا توی قالب کاپکیکمون من کپسولای کیکی ازی رو میذارم و حدود 1 اسکوپ از خمیر رو برمیدارم و داخل کپسولا میریزم و روش شکلات میریزم چون میخوام زیاد شکلاتی نباشه. اینو میبرم حالا برید بقیه مواد رو همراه با مقداری که شکلات توی دستور گفتم مخلوط میکنم و توی قالب‌های مختلف که من اینجا از قالب پای سیب و قالب‌های کیک یزدی حدود 2/3 قالب‌ها رو باید پر کنید. زیاد پر نکنید که سرریز میشه. و بعد از اینکه موادمون رو پر کردیم حالا میبریم روی شعله گاز، توی تابه میذاریم که کاپکیک هایمون توی تابه هم درست بشن. روی کاپریکا رو من شکلات میریزم و برای دوستانی هم که میخواستن وافل درست کنن باید فر رو از قبل گرم کنن با دمای 180 درجه به مدت 20 دقیقه اجازه بدن که کاپریکا کاملا پخته بشن. وقتی که دورشون طلایی میشه و خودشون از دور قالب جدا میشه روش رو هم با 2 دقیقه گریش کردن طلایی میکنیم و میاریم بیرون و اجازه میدیم که کاملا خنک بشه. یه نکته برای دوستانی که توی فر میخوان درست کنن اینه که اگه خواستید بفهمید که کاپکیکاتون آماده شده همین که دورش طلایی شد و انگشت زدید و برنگشت یا اینکه خلال بزنید و اگه تمیز بیرون اومد یعنی کاپکیکاتون کاملا پخته است، میتونید گریل رو روشن کنید. برای دوستایی هم که فرم ندارن و میخوان توی تابه درست کنن حتما باید تابه رو از قبل حدود 15 دقیقه قبل روشن کنن با شعله خیلی کم، روی شعله پخش کن بذارن و اجازه بدن که کاملا گرم بشه و بعد قالباتون رو بذارید و اجازه بدید تا حدود 35 تا 40 دقیقه دیگه بستگی به دمای شعله‌تون داره. در قابلمه یا تابتون حتما باید کاملا کیپ باشه. اگه سوراخ سوپاپ هم داره که هوا خارج میشه اون رو با دستمال کاغذی ببندید که کاملا محیطش گرم بمونه.
توی فاصله در قابلمه‌تون رو به هیچ عنوان باز نکنید. بعد از 30 دقیقه درش رو باز کنید، انگشت بزنید، اگه فرو نرفت داخل یعنی کاپکیکاتون آماده است. برای اینکه رنگش هم خوشرنگ‌تر بشه میتونید چند ثانیه برگردونید و روش رو هم طلایی کنید. مهمترین نکتهش این بود که حتما برای اینکه وافتش پنبه‌ای و نرم بمونه و پاستیلی و لاستیکی نشه مرحله هم زدن آرد رو رعایت کنید. زمان پختش هم توی تابه به هیچ عنوان درش رو باز نکنید. دوستان من توی قالب‌های مختلف این قالب پای سیبه و قالب مافین و قالب کیک یزدی امروز درست کردم. یه نکته مهمی که داره اینه که اگه دوست داشتید این کاپکیکاتون حجیم باشه و ارتفاعشون بیشتر باشه حتما توی قالب‌های کاپکیک و مافین درست کنید. من توی قالب کیک یزدی درست کردم. کپسولای مافین و کاپکیک معمولا ارتفاعشون بیشتره و مقدار بیشتری هم مواد رو میشه اضافه کرد. خب دوستان همونطور که میبینید این بدون فر درست شده. من مقدار شکلاتش رو بیشتر زدم و این هم با فر. هر دو تا لحاظ بافتشون فوق‌العاده پنبه‌ای و نرم هستن، هیچ تفاوتی با هم دیگه ندارن. اگه فر نداری و فکر میکنی درست کردن بدون فر سخته اشتباهه و حتما این دستور رو یک بار امتحان کن برای بچه‌هاتون، برای مدرسه و محیط کارتون. فوق‌العاده بی‌نظیره، طعمش عالیه که توی دهن آب میشه. هر کی امتحان کنه دستورش رو ازت میخواد. برای اینکه ویدیو طولانی نشه نکات تکمیلیش رو توی دیسکریپشن براتون می‌نویسم. اگه این آموزش رو دوست داشتید و درستش کردید خوشحال میشم بیاید توی کامنت ها نظرتون رو برام بنویسید. ویدیو بعدی رو از دست ندید که سورپرایزت کنم. اگه این آموزش برات مفید بود خوشحال میشم لایک کنی، برای دوستات هم شیر کنی. کانالم رو سابسکرایب داشته باش که یه وقت دلت کاپکیک خواست بتونی بدون فر هم درستش کنی. زنگولش رو بزن که ویدیو بعدی رو بهت خبر بده. این کاپکیک ها رو تقدیم به نگاه قشنگتون میکنم. روزگارتون خوش.